رودکی یکی از کسانی است که همین مفهوم را در مقابل همون هجوم و تسلط فرهنگ و قدرت عربی استقلال دادن زبان و فکر و اندیشه تاجیکی را در تمدن ما جاری کرده است. ولی فردوسی این محصول فعالیت رودکی است. چرا ما رودکی را خیلی جدی نمیگیریم گوه؟ چون که ما همگی کمتر از 1% آثار رودکی را داریم. این اگر همین شعر رودکی 100,000 گفته است، شعر او را برشمردم 13 را 100,000. اگر به کمترین تفسیر کتی معناش میشه که 13 بار شمردم 100,000 شد. حالا بعضی مفسران میگن که 13 را 100,000 100,000 ضرب 13 1,300,000. اگر همین 100,000 هم گیریم امروز ما حدودا 900 بیت رودکی رو داریم تمام، قریب 1000. یعنی 1% آثار رودکی است و همین قدر است. اگر همه او میبود ممکن چند شو نموده بود، چه آثار در او بود، چه اندیشه هایی بود. و اگر برای چی رودکی میگیم؟ رودکی در اما غزل قصیده بخارا میگه که بغداد بخاراست، کجا میری خراسان است، پیروزی آنجاست. یعنی این یک اعلامیه سیاسی است. میگه که امروز بخارا پایتخت دولت تاجیکان در برابر بغداد که پایتخت خلافت بود قامت افروخته است. بغداد ما بخارای ماست. میگن دیگه ما به بغداد احتیاج نداریم. امروز به هر حال چی خیلی شرطی، یعنی به هر حال بغداد بخاراست. یعنی بخارا است بغداد ما، مرکز تمدن ما، مرکز قدرت ما. کجا میری خراسان است، پیروزی آنجاست. میری خراسان این عنوانی امیران سامانی بعد اسماعیل سامانی است. یعنی وقتی که قسمت ایران و افغانستان هم همش گرفتن، میگفتن که میری خراسان. بنابراین میگه که آنجا که میری خراسان است، اونجا دولت ملی ماست، پیروزی آنجاست و بغداد ما از این بعد بخارا است. این یک اعلامیه سیاسی استقلال فکری است. این فقط شعر نیست. دیروز رفتیم به زیارت استاد رودکی، از ما گفتن که بیت سر یعنی مزار شعر میخوانیم، گپی زیاد نمیگیم، فقط از رودکی میخوانیم. و من وقتی که چند دقیقه شعر خواندم و به همون جا رسیدم که تو رودکی را ای ماهرو همه بینی، بدان زمان ندیدی که آنچنانان بود. و همین خیلی از درونم یک ترکیش احساسات و گریه سر دادم. این ضعیفی نیست، این بزرگی او تمدن است که وقتی آدم را فرا میگیرد او را اعتراف نکردن، دوست نداشتن امکان ندارد.